بیایید سوره مبارکه فرقان بعد از نور. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض. صدق الله. شده چون ذکر فرقان در اول این سوره آمده، تسمیت الکل به اسم الجزء، این سوره نامگذاری شده به نام فرقان. این سوره هم از سوره های مکی هست. در این سوره هم دلائل توحید هست و هم دلائل نبوت. خیلی از اعتراضاتی که بر پیغمبر میکردن در این سوره پاسخ داده شدند. مناسبت این سوره با سوره مبارکه نور که قبل از این گذشته، در سوره نور بحث توحید است. الله نور السماوات والارض. الله نور آسمان ها و زمین است. این یعنی توحید. الله روشن کننده آسمان و زمین است با عظمت خودش، با قدرت خودش. حالا در سوره فرقان میفرماید تبارک الذی نزل الفرقان، یعنی اون نور توحید که در میان حق و باطل فرقان است. اون نوری که فرقان است همون توحید است. اونی که فرقان است همین توحید، حق را از باطل جدا میکند. این ربط اسمی هست. ربط دیگری از سوره کهف تا اینجا موضوع همه این سوره ها اینه که مدیریت کامل در دست خداست. مدیر، مدبر، متصرف، امور عالم مختار فقط ذات الله است. حالا در سوره فرقان تا سبا می فرماید که وقتی که مدیر و مدبر فقط الله است، برکات دهنده یعنی سرچشمه هر خیر و برکت هم خداست. تبارک الذی، سرچشمه هر خیر و برکت. گویا این هم همون توحید فی التصرف است، فقط ذات الله تعالی است. تبارک الذی نزل الفرقان، با برکت است. به چه معنا؟ منظور یعنی برکات دهنده او هست. قال ابن عباس، ببین ابن عباس معنی تبارک الذی رو چی میکنه؟ این تبارک الذی خیلی در قرآن آمده. تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر. شما خواندید سوره ملک. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا و جعل فیها سراجا و قمرا منیرا. تبارک الذی ان شاء جعل لك خیرا من ذلك. اینجا هم تبارک الذی نزل الفرقان. هر جا که تبارک الذی میاد معنی تبارک چی هست؟ فتبارک الله ای جاء بكل برکه، یعنی هر برکتی او میاره. هر برکتی که آورده ای مجیء البرکت من قبله. برکت فقط از طرف خدا میاد، از طرف غیر خدا نمیاد. پس این غلطه که بعضی ها از غیر خدا برکت میخواهند، از خاک قبر برکت میخواهند، از نمیدونم بخشی از بدن فلان برکت میخواهند. نه، برکات دهنده کی هست؟ الله. لذا شرک فی البرکه یکی از صورتهای شرک که انسان فکر میکنه غیر الله برکت میده. نه، برکات را خدا میده. اما ما به چه چیزهای اعتقاد تبرک داشته باشیم؟ تبرک در چیزهایی هست که در اونها خدا برکت میده. تبرک در اونهایی که ثابت است. و بعض بر تبرک چون برکات دهنده خداست قیاس نمیشه. این مسئله معقولی نیست، غیر معقولی، یعنی با عقل فهمیده نمیشه. مثلا جایی که ابراهیم علیه السلام قدمش را گذاشته اسمش چیه؟ مقام ابراهیم. اونجا را خدا میفرماید که برکات هست. نه میگه دو رکعت نماز بخوانید، اونجا برکت است.
حالا هر جایی که دیگه کسی که پیرو ابراهیم است، علما مثلا پیروان انبیا هستن، یک عالمی قدم گذاشته دیگه اونجا رو ما بگیم برکت میده و شروع بکنن نماز بخواند که اینجا فلان عالم برکت، این دیگه این قیاس درست نیست. برکات در اون چیزایی که نص آمده. مثلا عرض میکنم در آب زمزم ما نص داریم. خداوند رسول الله میفرماید ماء زمزم لما شرب له، آب زمزم برای هر مرادی که خورده بشه اون مراد حاصل میشه. یعنی هر نیتی بکنی، نیت میکنی خدا این مریضی معدم خوب بشه، آب زیاد بخور به همین نیت خوب میشه. برکات خدا در اون گذاشته. حالا آب دیگری که از فلان چاه میآید، برکات از آثار انبیا ثابته، قبلا خدمت شما عرض کردم. لذا نمیشه قیاس کرد وقتی که برکات در موی مبارک رسول الله، لذا بگیم در موی حضرت ابوبکر صدیق هم است. این مسائل قیاسی بعضی دوچار اشتباه میشن که قیاس میکنند، این قیاس نادرسته. پس اون جایی که مثلا در همین خود خانه کعبه اون بخشی که به ما اجازه داده شده، اون رکنی که اجازه داده شده اونجا ببوسیم، اونجا مس بکنیم، درست. مثلا یکی رکن یمانی هست مس میکنیم، دست میکشیم، یکی رکن حجر است مس میکنیم یا میبوسیم. اما دیگه دو تا رکن دیگه یا بقیه دیوارهای خانه کعبه نمیشه قیاس کرد. بعضی هستن از این گوشه تا اون گوشه همش میبوسن، نه، هر جایی که ثابت است. این مسائل قیاسی نیستن. پس برکات دهنده به این معنی مردم که برکات را از غیر خدا میخواهند، یعنی معتقد باشن برکت دهنده غیر خداست، این شرکه. اما از آثار غیر خدا بگند که برکت خدا میده ولی چون این مربوط به این بزرگ هست، این بالاخره بازم ثابت نیست، شرک نیست ولی خرافاته. لذا الله می فرماید تبارک الذی نزل الفرقان، برکات دهنده هست، تمام برکات از اوست، آن ذاتی که قرآن را نازل فرمود، فارق بین الحق والباطل را نازل فرمود، علی عبده، بر بندهش، بر بنده خاصش، لیکون للعالمین نذیرا. اینجا اشاره به عمومیت بعثت است. لیکون لأهل مکة نذیرا، یا لیکون للعرب نذیرا، ام لیکون للعالمین نذیرا. معلوم میشه که پیغمبری این پیغمبر برای تمام عالم هست، برای یک شهر و یک قوم نیست. الذي له ملك السماوات والارض، کدوم الله؟ از همین دلایلش میفهمی که او واقعا برکات دهنده است. الذي له ملك السماوات والارض، تمام تصرفات و پادشاهی آسمان ها و زمین فقط و فقط مال اوست. ولم يتخذ ولدا، او اینقدر بینیاز است که حتی برای خودش فرزندی نائبی هم انتخاب نکرده. او پادشاه مطلقه، قدرت در نیازی به اینها نداره. ولم یکن له شریک فی الملک، برای او هیچ شریکی، هیچ همراهی نیست در این پادشاهی، در تمام ملکش هیچ کسی شریکی نیست. و خلق کل شیء، و او علاوه از این که مالک است خالق هم هست، هر چیز را آفریده، فقدره تقدیرا، اندازه زده برای او یک اندازه. هر چیزی که خدا آفریده برایش یک حد و اندازه مشخص کرده، چقدر کارایی داره، چقدر عمر داره، تا کی میماند. واتخذوا من دونه آلهه، حالا حماقت مشرکان، نادانی مشرکان، این خدایی که این همه قدرت داره، تصرف داره، ملک داره، خالقیت داره، به سمت سوی این خدا نمی آیند، می روند به سمت خدایان باطل.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. آنها اختیاری ندارند، مالک نیستند برای خودشان ضرر را و نه نفع را. ولا یملکون موتا، اونها حتی مالک موت کسی نیستند، اماتت کسی، میراندن کسی، ولا حیاتا و زنده کردن کسی، ولا نشورا و دوباره برخاستن و از قبر زنده کردن، هیچ چیزی را اختیار ندارند. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه. خب خبث مشرکین را خواندیم، خباثت و فساد اونها را. اول اون بود که با خدا شریک گرفتند، با خدا شریک گرفتند، میگفتند که اینها میتونند. دوم این که رسالت رسول الله را انکار کردند. وقال الذين كفروا، کفار گفتند ان هذا الا افک، نیست این قرآن مگر علیاذ بالله دروغی است که افتراه، او از خود ایجاد کرده، یعنی محمد صلی الله علیه وسلم. و اعانه علیه قوم آخرون، و این قرآن را که درست کرده تنهایی هم نیست، او را کمک کردن قوم دیگری، یعنی علمای اهل کتاب کمکش کردند. با این دروغهایشون فقط جاءوا ظلما و زورا، همانا اینها آوردند یک ظلمی و یک عرض کنم که دروغ آشکاری، یک دروغ آشکاری میگویند. و چی میگفتن نسبت به پیغمبر؟ گاهی میگفتن کمکش میکنن، گاهی میگفتن این افسانه هست، از پیشینیان داره نقل میکنه. و قالوا اساطیر الاولین، گفتن اینها افسانه های اولین هست که اکتتبها، او نوشته، فهی تملا علیه بکرتا و اصیلا، اینها املا میشه بر اون صبح و شام، صبح و شام املا میشه، پیغمبر میاد میخونه. الله میفرماید اونطور نیست بیچاره ها. ببینی این قرآن را چه ذاتی نازل کرده. قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض، بگو نازل کرده این قرآن را آن ذاتی که تمام مخفی های آسمان ها و زمین را میداند، تمام پوشیده های آسمان ها و زمین را میداند. انه کان غفورا رحیما، چنان ذاتی که اون ذات بخشاینده و مهربان است. اما اونها ایراد میگرفتن برای پیغمبر که چرا این پیغمبر بشر است. ببینید چند تا، حداقل 7 تا اعتراض هستند که قبلا هم خدمت شما گفتم، در سوره فرقان هم ذکر هستند، اینجا هستند. اونها انتظاراتی داشتند از پیغمبر، میگفتند که چرا میخورد، چرا مثل ما بشر هست، چرا بازار میره. وقالوا ما لهذا الرسول، آنها گفتند این پیغمبر را، این رسول را چه شده که یأکل الطعام، غذا میخورد، و یمشی فی الاسواق، بازار میرود. لولا انزل الیه ملک، چرا بر او ملک نازل نمیشه، ملک و فرشته با او نمی آید. فیکون معه نذیرا، همراه با او نذیر باشد، همراه با او بترساند. او یلقا الیه کنز، یا بر او کنزی، خزانه از غیب القا بشه، انداخته بشه. او تکون له جنت، یا برای این پیغمبر باغی باشد که یأکل منها، تو همین مکه یک شبه برای خودش باغی درست کنه، خدایش برایش درست کنه تا بخورد از آن. اینا فکر میکردند رفاه یعنی خوردن، موفقیت یعنی داشتن سرمایه، خزانه، طلا و نقره. وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا، اینم جز همین سرزنش هاست. این ظالم ها و مشرک ها چی میگفتن به مسلمانان؟ میگفتن شما پیروی نمی کنی مگر مردی را که جادو شده هست، یعنی علیاذ بالله با جادو حواسش را از دست داده، دیوانه شده. بعضی مسحور را مجنون میگویند چون جادو اثر کرده.
انظر کیف ضربوا لك الامثال. خداوند خطاب میکنه پیامبر حبیبش را، ببین ای حبیبم من چگونه برای تو صفت بیان میکنم، مثال بیان میکنم. فضلوا، با همین حرفا گمراه شدن. فلا یستطیعون سبیلا. این توهین رسول است. توهین رسول انسان را محروم ابدی میکند. نباید توهین. حالا هم بعضی ها توهین میکنند، اینایی که توهین میکنن محرومن از هدایت. فلا یستطیعون سبیلا. فضلوا، با این گفتهشان گمراهی را، راه گمراهی را انتخاب کردن، دیگه نمیتوانند راهی به سوی هدایت بیابند. خب پس در بخش اول هنوز ادامه داره، ولی در رکوع اول بعد از اینکه ادعای برکات شد، هم توحید اثبات شد، هم درباره نبوت. اما یه چیزی دقت بفرمایید، خداوند عزوجل اینجا جواب نداد. چند تا از اعتراضاتشون بود، نه؟ چرا فرشته نمیاد؟ چرا سرمایه نداری؟ چرا خزانه نداری؟ چرا چنین باغی نداری؟ چرا غذا میخوری؟ هیچی که خدا جواب نداد، چون اینها چیزهایی هستند که لیاقت جواب ندارند، ارزش جواب ندارند. فقط خداوند فرمود انظر کیف ضربوا لك الامثال. حالا بعدا جوابهایشون هم خواهد آمد، اما اصل اینه که این مسائل از روی ضد و عناد گفته میشه، از روی تعصب بیجا گفته میشه. وقتی میدانی که طرف گرفتار عناد شده و هرچی جوابش بدی و توجیه نمیشه، فایده نداره با اون جر و بحث کرده. پس خداوند فقط اونها را توبیخ میکنه، اونها را عتاب میکنه. انظر ای پیغمبر من، ببین کیف ضربوا لك الامثال، برای شما چه مثال هایی بیان میکنه. فضلوا، با این بیادبی های خودشون گمراه شدن. فلا یستطیعون سبیلا، هیچ وقت راه هدایت را نمیابند. تبارک الذی ان شاء، اینجا ببینید گویا اونها الان کم کم جواب داده میشه. با برکت است، برکات دهنده است آن ذاتی که ان شاء، اگر میخواست، جعل لك خیرا من ذلك، خداوند بهتر برای تو از این زندگی برای تو بهتر قرار میداد. یعنی چی؟ جنات تجری من تحتها الانهار. یعنی خدا اگر میخواست، خواسته از اون چیزی که اونها میگن خدا خیلی چیز بهتری برای تهیه کرده. جنات تجری من تحتها الانهار، این جناتی که زیر درختها و قصرها و کاخهاشان انواع جویبار هاست. و یجعل لك قصورا، برای تو اونجا قصرهایی درست کرده برای رفاه تو. ولی خب اینها اون دنیا را قبول ندارند. بل کذبوا بالساعه، اینها قیامت را چی کردند؟ تکذیب کردند. و اعتدنا لمن کذب بالساعه سعیرا، ما آماده کردیم برای اون انسانی که تکذیب کرد قیامت را، سعیرا، آتش شعله‌وری، یعنی آتش جهنم را. اذا رأتهم من مکان بعید، بیان شدت نار، حول اون آتش، شدت اون آتش به اندازه است که وقتی مجرمان را میبیند از راه دور میبیند. اذا رأتهم، جهنم اونها را میبیند، گویا جهنم برای اونها منتظر است. ببین به جای اینکه بگه اینها ببینن جهنم را، چی میگه؟ جهنم اینها را ببیند. پس گویا بیننده جهنم است و انتظار کننده هم جهنم است. از جای دور میبینند. سمعوا لها، اینها چی میشنوند از طرف جهنم؟ تغیظا و زفیرا، دست و پاهایشون بسته است. دعوا هنالک ثبورا، فریاد میزنند در اونجا مرگ را، مرگ میخوان. الله میفرماید لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا، شما امروز صدا نزنید یک هلاکت را، یک مرگ را. وادعوا ثبورا کثیرا، خیلی مرگ بخواهید. شما هر چی بخواهید فایده نداره، هر چی هلاکت بخواهید. حالا
بعد از اینکه خداوند شمه از جهنم ذکر فرمود، حالا خطاب میکنه قل اذالک خیر، بگو این عذاب بهتر است، این بدبختی بهتر است، ام جنت الخلد التي وعد المتقون، یا بهشت جاودانه، بهشت همیشگی که وعده داده شده متقیان، کانت لهم جزاء و مصیرا، اون بهشت هم پاداششون هست و هم چیه؟ بازگشت. لهم فیها ما یشاءون، در اون بهشت برای اونها هست هر چی بخواند، خالدین همیشه. کان علی ربک وعدا مسئولا، علی ربک تفضلا، یعنی بر خداوند، خدا بر خودش فضل کرده، بر پروردگار این وعده ای هست، یعنی از سوی او که مسئولا قابل درخواست. ببین مسئول یک وقتی ترجمه نکنید بازخواست. سوال، مثلا شما از یک مسئول سوال میکنید که ای مسئول محترم، شما مسئول این اداره هستی، چرا این مشکل وجود داره؟ این را میگم بازخواست. اما خداوند میگم برای من بر خود بهشت را نوشتم برای شما، من مسئولم. اینجا دیگه نمیگه که مسئول است که باید بازخواست بشه جواب بده، نه، مسئول به معنی چی؟ به معنی قابل درخواست، یعنی خداوند ذاتی هست که بهشت را درست کرده، حالا شما سائل باش و پروردگار مسئول باش. دعا بکن، بگو اللهم انی اسألک رضاک والجنه، بهشت را زو بخواه. مسئول به این معنی چیزی که قابل چی باشد؟ درخواست، نه بازخواست. کی میتونه او را بازخواست بکنه؟ کسی قدرت و جرأت نداره. و یوم یحشرهم و ما یعبدون من دون الله، اون روز قیامت وقتی برپا بشه همه خدایان میان چی میگویند؟ و یوم یحشرهم، روزی که خداوند همه مشرکین را حشر میکند، و ما یعبدون من دون الله، آنهایی که عبادت میکردن آنها را بغیر از الله، مثل ملائکه، عیسی، عزیر، جنات. فیقول اانتم اضللتم هؤلاء، الله میگوید و میپرسد آیا شما اضللتم عبادی هؤلاء، شما گمراه کردید ای بندگان من را، ام هم ضلوا السبیل، یا اینکه خودشون راه را به گمراهی بردن، راه را بیراه بردن. اونا چه جواب میدن؟ قالوا سبحانك باری لا، تو پاکی، ما یکون لنا، ما ینبغی لنا ان نتخذ من دونك من اولیاء، برای ما سزاوار نیست، لایق نیست که ما بغیر از تو کسی دیگر را کارساز بگیریم، من دونك من اولیاء. اما اینها که گمراه شدند به دلیل اینه که خدای شما اینها را مال و امکانات زیاد دادی. بعضی وقتا همین دنیا انسان را گمراه میکنند. ولکن متعتهم، اما شما اینها را کالا دادی، و آباءهم، پدران ایشان را، حتی نسوا الذکر، حتی که پند و اندرز الهی را فراموش کرد. معلوم میشه که در دنیا خداوند خاصیت گذاشته، در زرق و برق دنیا، در عیش و نوش دنیا، که انسان را از خدا فراموش میکنه، غافل میکنه. بنابراین هر کسی که خدا به اون نعمتی داد، او باید مواظب باشه، مبادا این ثروت، این نعمت باعث غفلت او بشه، یاد خدا را برابر داشته باشه. لذا الله میفرماید که اونها چی میگویند؟ ولکن متعتهم و آباءهم، این دلیل ضلالت است. بنویسید دلیل ضلالت، دلیل گمراهی این افراد چیه؟ خدایا تو اینها را بهره‌گیری دادی، پدرانشان را، حتی نسوا الذکر، حتی که اینا قرآن را فراموش کردن. و کانوا قوما بورا، اینا قومی هلاک شده بودند، خودشون را با شرک و گناه و آلودگی ها هلاک کردند. فقد کذبوکم بما تقولون، اونجا به معبودان گفته میشه یا به عابدان، فقط کذبوکم بما تقولون، اون چیزی که شما میگه اینا شما را تکذیب کردند. فما تستطيعون صرفا ولا نصرا، نمیتوانید از خود عذاب را برگردانید، صرف یعنی منصرف کنید،
ولا نصرا و نمی توانید یاوری برای خود بیاورید. و من یظلم منکم نذقه عذابا کبیرا، هر کسی از شما ظلم بکند میچشانیم اون را عذاب، ظلم مراد شرک است، عذاب بسیار بزرگی، چون بحث شرکه. حالا اون بخش دیگر را خدا جواب میده، پاسخ میده. اونی که گفتن چرا غذا میخوره، چرا بازار میره، خدا میفرمه همه انبیاء من همین کار را میکردند. و ما ارسلنا قبلك من المرسلین، ما نفرستادیم قبل از شما از انبیاء دیگر مگر آنها همین طور بودند. الا انهم لیأکلون الطعام، مگر اینکه آنها غذا میخوردند. و یمشون فی الاسواق، بازار میرفتند. و جعلنا بعضکم لبعض فتنه، اما حالا الله میفرماید ما شما را بعضی را غنی و بعضی را فقیر پیدا کردیم، ما شما را چون برای همدیگه شما امتحانید. غنی هم امتحان است برای فقیر که او را تحقیر نکند، وظیفه خودش را در قبال او انجام بده، مغرور نشود. و فقیر هم امتحانه که وقتی غنی را میبیند بالاخره ناسپاسی نکند، او دارد من ندارم، بلکه بیشتر به خدا مشغول بشه. لذا همه شما امتحان هستید. اتصبرون و کان ربک بصیرا، یعنی آیا شما صبر میکنید؟ منظور اینه که استقامت، این استفهام طلبی هست، یعنی استقامت کنید، صبر کنید. رب شما نسبت به همه احوال شما بیناست. اما خواسته های مشرکین ادامه داشت. خداوند بعضم خواسته هاشون را ذکر میکنه. وقال الذين لا يرجون لقاءنا، گفتند آنهایی که اعتقادی به ملاقات ما نداشتند. لا یرجون یعنی لا یعتقدون، اعتقادی ندارند. لولا انزل علینا الملائکه، چرا بر ما ملائکه نمی آیند؟ فتخبرنا بانک رسول حق، اونا بیان خبر بدن که تو رسول خدا هستی. او نرى ربنا، یا اینکه ما رو به رو رب من را ببینیم. چرا این کار نمیشه با ما؟ الله می فرماید لقد استكبروا فی انفسهم، این انسانات در درون خودشون خیلی تکبر کردند. و عتوا عتوا کبیرا، سرکشی کردند، سرکشی بسیار بزرگی. الله می فرماید آخه اینا چرا برای فرشتگان آرزو می کنند؟ نمیدانند که فرشته که بیاد دیگه تمام. فرشته که بیاد چی میاد؟ عذاب. یوم یرون الملائکة لا بشرا یومئذ، روزی که ملائکه را میبینند مژده‌ای در اون روز نیست، خوشخبری نیست، بلکه بدخبری هست. بله، یومئذ لا بشرا یومئذ للمجرمین، برای مجرمان هیچ نوع بشارتی نیست. و یقولون حجرا محجورا، و وقتی ملائکه را ببینن میگن پناهگاه پناهگاه. حجر چی را میگن؟ چیزی که مانع عذاب بشه، چون ملائکه بیا عذاب شروع میشه. و یقولون به وقت دیدن ملائکه چی میگن؟ حجرا محجورا. این حجرا محجورا مصدر هست و مفعول مطلق هست. حالا فعل اینها مشخص نیست، مثل اینکه الله میفرماد ما پرداختیم به اون چی که عمل کردند، یعنی اعمال اونها را گرفتیم. فجعلناه هباء منثورا، چون ایمان نداشته، کافر بوده، تمام اعمالشون را قرار دادیم غباری منتشر، غباری منتشر در آسمان. پس این وضعیت مجرم مشرک. اما وضعیت مؤمن، اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقرا، اصحاب الجنه یعنی بهشتی ها در اون روز بهتر هستند از نظر قرارگاه، بهترین جای قرار و جای آرامش را دارند. و احسن مقیلا، ببین مقیل اصل به معنی قیلوله هست. قیلوله اون ساعتی را میگن که شما در روز استراحت میکنید. اما در بهشت قیلوله ای که نیست،
اونجا نه شب خواب است و نه روز، نه شبی هست و نه روزی هست. پس مقیل به چه معنا؟ بعضی گفتن که مستقر اون جای خوشی را میگن که مال خودت است. مقیل اون جای استراحت و تفریح که موقتا میری، یعنی در بهشت باغات و بسیار جاهای خوب که مال خودتون هست. باز تفریحا جاهای دیگه هم میری. احسن و مقیلا، مقیل جایی که اونجا خوشگذرانی بری بکنی، تفریح بکنی. منظور این که جاهای دائمیش و جای موقتش همه خوب. الله می فرماید و یوم تشقق السماء، باز تخویف اخروی، و یوم تشقق السماء بالغمام، روزی که می شکافت آسمان ابرها را، یعنی ابرها باز میشه، آسمان باز میشه. و نزل الملائکه تنزیلا، یعنی فرود می آیند ملائکه فرود آمدنی. الملک یومئذ الحق للرحمن، ملک در اون روز حق است، مال رحمان، یعنی مال خدا است، همه چیز به دست خدا. اینجا در دنیا هم همه چیز به دست خدا، ولی در دنیا پادشاهان مجازی هستن که میگه این کشور مال منه، این سرزمین مال منه. اونجا در همین حد مجازی هم مدعیان وجود ندارد. و کان یوما علی الکافرین عسیرا، این روز بسیار سختی هست بر کافران. و یوم یعز الظالم علی یدیه، روزی هست که ظالم از بس که عصبانی است گاز میگیرد دستهای خودش را. یقول یا لیتنی، حسرتا میگوید یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، ای کاش من با فلانی دوست میشدم، ای کاش اتخذت مع الرسول، همراه با رسول راه او را میگرفتم. هم بحث دوستی بعدا میاد. یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، یعنی راهی که گرفته بودم اون راه پیغمبر را میگرفتم، کاش با فلانی دوست نمیشدم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ای وای بر من، کاش من فلانی را به عنوان دوست انتخاب نمیکردم. همین دوستان هستن که با هم دیگه خیلی صمیمی میشن، آخر یک دوستی که به بیراه میره دیگری را هم میبره، اونم به خاطر اون میره به طرف گمراهی باش. به همین دلیل در دنیا روی دوستی هایمون تجدید نظر بکنیم، با کسانی دوست باشیم که از ما بهتر باشه، از نظر عملی، از نظر تقوا، خدا ترسی. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، این انسان مرا گمراه کرد از کلام خدا، از پند و نصیحت خدایی بعد از اینکه پیش من آمد. و کان الشیطان للانسان خذولا، شیطان رسوا کننده انسان است، خذلان کننده انسان است. حالا الله عزوجل شکایت رسول الله را بیان می فرماید، چون قوم نسبت به قرآن بی توجهی می کردند. این در مکه مکرمه است. و قال الرسول یا رب، رسول میگوید یا رسول گفت ای رب، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، همانا قوم من گرفتن این قرآن را مهجور، یعنی ترکش کردن. و كذلك جعلنا لكل نبی عدوا من المجرمین، این گونه ما قرار دادیم برای هر پیغمبری دشمنانی از مجرمان، یعنی از کفار. و کفا بربک هادیا و نصیرا، رب تو از نظر این که هادی هست، راهنما است و نصیر است، به وسیله این قرآن ما را راهنمایی میکنه، کافیه. و قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحده، همون ادامه اعتراضات که شما قبلا خواندید در رکوع گذشته. و قال الذين كفروا، گفتن کسانی که کفر کردند، لولا نزل عليه القرآن جملة واحده، چرا بر اون قرآن یک بار نازل نمیشه؟ ببین فلسفه را خدا بیان میفرماید، كذلك لنثبت به فؤادك، كذلك یعنی این گونه ما نازل میکنیم تا که دل تو را ما تثبیت بکنیم، یعنی کم کم باعث تقویت دل شما، قرص شدن دل شما بشه. ببین اگر همه آیات نازل میشه یک بار تقویت میشد، اما بار بار سوره سوره، آیه آیه، هفته به هفته،
ماه به ماه این لحظه به لحظه چی میشه؟ تقویت میشه، هم مسلمانان هم رسول الله. ورتلناه ترتیلا، یعنی ما تدریجا آن را میخوانیم شمرده شمرده کم کم. ولا یأتونک بمثل الا جئناک بالحق. حالا درباره این ایرادات و اشکالات مجرمین و مشرکین خدا میفرماد که ای پیامبر من، اینها هیچ اعتراض عجیبی برای شما ذکر نمی کنند مگر ما جواب حقش را میاریم. ولا یأتونک بمثل یعنی سوالات عجیبه، الا جئناک بالحق مگر ما برای تو حق میاریم، یعنی جواب درست و احسن تفسیر و بهترین توضیح و تفسیر. الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم. برای همین کسان، برای همین کفار مشرکین خدا تخویف بیان میفرماید، کسانی که حشر میشوند بر چهره هایشون به سوی جهنم. قبلا گفتیم حشر بر چهره ها یعنی روی چهره را میره. ام المؤمنین عایشه پرسید یا رسول الله چطور؟ فرمود ذاتی که روی پاها را میبره روی چهره هم برا میبره. اولئک شر مکانا، اینها از نظر جایگاه در آخرت بدترین انسان ها هستند. و اضل سبیلا، و اینها از نظر راه بدترین و گمراه ترین راه را دارند، چون راهشون شرک است. هیچ راهی از راه شرک بدتر و سیاهتر و تاریکتر نیست. ولقد آتینا موسی الکتاب. حالا ما چون در این سوره مبارکه دلائل خواندیم، دلائل عقلی خواندیم، دلائل نقلی هم هست برای اثبات مدعا. تنها به محمد کتاب ندادیم، تنها محمد نیست که چی باشد؟ بشر باشد. چون اونها میگفتن چرا بشره؟ چرا بالاخره این کتاب را آورده؟ الله میفرما ما به موسی هارون هم کتاب دادیم، هم نبوت دادیم، هم معجزه دادیم. ولقد آتینا موسی الکتاب، ما به موسی کتاب دادیم. و جعلنا معه اخاه هارون وزیرا، قرار دادیم با او برادرش هارون را وزیر او، یعنی کمک او بود. فقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا بآیاتنا، ما به آن دو گفتیم بروید به سوی اون قومی که تکذیب کردند آیات ما را، یعنی فرعونی ها. فدمرناهم تدمیرا. خلاصه هست اینجا، کل قصه نیست. خلاصه اینها رفتند و فرعون قبول نکرد تا اینکه ما هلاک کردیم. فدمرناهم تدمیرا، ما نابود کردیم آنها را، تباه کردیم تباه کردنی. و قوم نوح لما كذبوا الرسل، همچنین این دلیل دوم، همچنین قوم نوح زمانی که تکذیب کردن پیامبران را، اغرقناهم، ما اونها را هم غرق کردیم. و جعلناهم للناس آیه، قرار دادیم غرق اونها را، هلاکت اونها را برای بقیه مردم درس عبرت آیه. و اعتدنا للظالمین عذابا علیم. سرچاهی بودند، پیغمبری داشتند به نام حنظله بن صفوان. اون وقتی که آمد پیغمبر خودشون را شهید کردند، تو چاه انداختند. به این خاطر اینها میگه اصحاب الرس. بعضی میگن که دلایل دیگری ذکر کردند. بالاخره قرآن فقط نامی از اینها در دو جا آورده، بیشتر توضیحی نیست. و قرون بین ذلك کثیرا، قرون دیگری بین این بسیار قرون زیادی بودند که الله عزوجل اونها را آورد در این دنیا و برد. و کلا ضربنا له الامثال، هر یکی ما بیان کردیم برای اونها مضامین عجیبی، مطالب عجیب و غریبی درباره اونها وجود دارد. و کلا تبرنا تدبیرا، هر یکی از اینها را ما نابود کردیم نابود کردنی، همه اینها نابود شد. لذا خدا پروایی نداره برای کسی که کفر کند، شرک کند، بعدا خدا بذاره او را. ولقد اتو، این دلیل هفتم هست، نمونه هفتم. الله میفرماد این اهل مکه عبور کردند، آمدند علی القریة التي امطرت مطر السوء، بر اون قریه و شهری که باران داده شد، باران بد. باران بد چیه؟ سنگ باران. منظور کدوم قریه هست؟ صدوم هست، قریه قوم لوط.
خداوند میفرماید این عرب ها، این همشهریان تو ای رسول الله، همیشه که به شام میروند این قریه را میبینند، درس نمیگیرند. افلم یکونوا یرونها، آیا نیست که ببینن اون را؟ میبینند، ولی چرا عبرت نمیگیرند؟ چون اینا به قیامت اعتقاد ندارن. بل کانوا لا یرجون نشورا، لا یرجون یعنی لا یعتقدون، اعتقادی برای نشر مجدد ندارن که آمادگی بکنن، بترسند. و همین دلیل عدم اعتقاد به قیامت. ببین وقتی که اعتقاد به قیامت نباشه تمام فسادها شروع میشه. کسی که اعتقاد نداره کفر و شرک میکنه، کسی که اعتقاد نداره مسخره میکنه، پیغمبر را توهین میکنه، بقیه فسادها را هم انجام میده. و اذا رأوک ان یتخذونک الا هزوا، هرگاه شما را میبینند نمیگیرند شما را مگر به باد مسخره میگیرند، شما را مسخره میکنند. چی میگوین؟ هذا الذی بعث الله رسوله، این مگر نیست همیشونی که خدا این را به عنوان رسول فرستاده؟ به تمسخر میگفتن. ان کاد لیضلنا عن آلهتنا لولا ان صبرنا علیها، بعد افتخار میکردن که ما بر دین شرکی و بت پرستی باقی ماندیم. میگفت ان کاد یعنی همانا نزدیک بود، لیضلنا ما را گمراه کند از خدایان ما، یعنی نزدیک بود که ما را به گمراهی بکشد، این فرد نسبت به خدایان بی اعتقاد بکند. لولا ان صبرنا علیها، اگر ما صبر نمی کردیم بر همون دین شرکیمون. الله می فرماد وسوف یعلمون حین یرون العذاب من اضل سبیلا، عن قریب اینها میدانند، وقتی عذاب را ببینند میدانند من اضل سبیلا، چه کسی گمراه تر است از نظر راه. یعنی راه کی گمراه تره؟ راه اونها که راه شرک و کفر، یا راه مسلمانان که راه توحید و اطاعت؟ میدونن که راه اونها گمراه تره، اما کی؟ وقتی که با چشمان سر ببینند. ارأیت من اتخذ الهه هوا افانت تکون علیه وکیلا. الله عزوجل اینجا منشأ گمراهی اونها را بیان می‌فرماید. قبلا هم خواندید که منشأ گمراهی مال و دنیاست، مغرور شدن و غافل شدن در دنیا. حالا اینجا خدای تعالی دلیل دیگه بیان می‌فرماید، این که اینها در گمراهی میمانند و هدایت نمیشوند چون خدای دیگری اینها چیه؟ هوای نفس اونها است، هوای نفس اونها است. ارأیت یعنی خبر بده، من اتخذ الهه هوا، هر کسی که معبود خودش کی را گرفت؟ هوای خودش را گرفت. یعنی معبود دوم او خواهشات نفسش است. معبود دوم نه، معبودش خواهشات نفسه. خب این نفسش نمیگذاره دیگه توبه بکنه. افانت تکون علیه وکیلا، تو میتوانی بر او ضامن بشی؟ نه خیر، یعنی ضمانت چین کسی را قبول نکن. ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون، آیا شما میپندارید که اکثر اینها گوش میکنن یا عقل دارند؟ اکثرشون مگه حرف شما را گوش میکنند؟ کلام شما را میفهمند؟ عقلی در سرشون هست؟ نه. انهم الا کالانعام، این همون مهر جباریت است، محرومیت است. نیستن اینها مگر مثل چیان؟ چارپایان هستند. اینها مثل چارپایان. بل هم اضل سبیلا، بلکه اینها از چارپایان هم راهشون گمراه تر است. اون چارپایان مکلف نیستن، اینا چیند؟ مکلفن، گمراهیشون بیشتر است. صدق الله العظیم. امروز تا اینجا کفایت میکنه که